درود به همه دوستان، به کانال یوتیوب ترانین کامرس خوش اومدید. دوستانی که روی وبسایت ما اینجا تشریف آوردن میدونن که خدمات ما در زمینه تجارت آنلاین، خدمات ارزی و کلیه مواردی هست که تو این حوزه نیاز افرادی هستش که دوست دارن در اینجا فعالیت کنن. این کانال یوتیوب به این دلیل اینجا الان آغاز به کار کرده که خیلی از دوستانی که فعالیت دراپ شیپینگ دارن مشکل دارن در زمینه پیدا کردن سورسشون و کلن کارهایی که باید انجام بدن تا به نتیجه برسن. تصمیم بر این شد که در این کانال ما آموزش‌های دراپ شیپینگ و موارد دیگر که مربوط به تجارت آنلاین هست رو قرار بدیم که دیگه از حالت پکیج و آموزش‌های به این سبک خارج بشه و تمامی مواردی که مورد نیاز شما هست رو به راحتی بتونید به رایگان روی این کانال ببینید. یه خواهشی ازتون دارم که اگر ممکنه براتون کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید پستا رو، برای دوستانی که فکر میکنید نیاز دارن ارسال کنید که بتونیم در آینده با قدرت هرچی بیشتر مشکلاتی که سر راه بچه ها هست رو رفع کنیم و با آموزش هایی که اینجا میذاریم خیلی سریع بتونید به درآمد برسید. یه مثال عملی و واضح از اینکه دراپ شیپینگ چطوری کار میکنه رو با هم دیگه ببینیم. این فروشگاه کارش فروش لباس و فشنه در اصل. یه همچین محصولی رو با قیمت $129.99 حالا $130 داره عرضه میکنه. شما هم میتونید یه همچین محصولاتی یا هر محصول دیگه تو هر رده‌ای که مورد علاقتون هست یا حالا متوجه میشید در آینده که چه محصولاتی رو به راحتی میتونید بفروشید در نظر بگیرید و مانند همین شاپ عمل کنید. حالا این قیمتش $129.99 برای خریدار تموم میشه، اما خود این شخص این کالا رو چند میخره؟ یه نگاه ساده توی تامین کننده های مشابه که نگاه بکنید، این کالا با قیمت $52.89 داره عرضه میشه برای کسی که فروشگاه داره و بیشتر کالاها، خیلی از کالاها فری شیپینگ هستن، یعنی شما بابت ارسالشون پولی پرداخت نمی کنید و این به نفع شماست. حالا $129 از $52 که کم بکنید در حدود $77 همین یک محصول برای شما سود داره که حالا اگر بخواید همین فروشگاه رو ببینید که ماهیانه چقدر از فروش همین اجناس داره درآمد کسب میکنه که میبینید در حدود $28,000 در ماه از فروش لباس و امثال این مدل هایی که دارید میبینید داره میفروشه و به راحتی درآمد کسب میکنه. فکر نمی کنم کاری رو پیدا بکنید که بتونه به راحتی با کمترین هزینه، بدون اینکه شما جنسی رو داشته باشید بخرید، هزینه انبارداری، هزینه نگهداری، هزینه ارسال، همه این کارا رو بکنید و بتونید به راحتی داخل ایران به همچین درآمدهایی برسید. حالا کاری که ما میخوایم انجام بدیم اینه که تمامی مواردی که مورد نیاز شما هستش، یعنی از ساختن اکانتتون، ساختن وبسایتتون، پیدا کردن تامین کننده، چه جنسی رو تو کدوم کشور میتونید بفروشید یا اصلا چطوری یک جنس رو انتخاب کنید که بتونید با اون به راحتی به درآمد برسید، دور زدن تحریم ها، تمام چیزهایی که شما نیاز دارید
که بتونید این پروسه رو جلو ببرید و به راحتی به اون هدفی که نیاز دارید برسید و در نهایت صاحب درآمد از فروشگاهتون بشید و اون درآمد رو افزایش بدید. درآمدتون رو چطوری توی ایران میتونید نقد کنید. همه این موارد رو ما دونه دونه توی کانالمون براتون پشت سر هم، حالا ممکنه بعضی موقع ها با یک وقفه ایجاد بشه، ولی سعی میکنیم تمامی این آموزش ها رو که مورد نیازتون هست و حیاتی هست براتون قرار بدیم که بتونید شما هم به این هدف برسید. پس حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، وبسایت ما رو داشته باشید، شبکه‌های اجتماعیمون رو، چون روی هر کدوم اونا فرق میکنن با هم. مثلا روی اینستاگرام یه سری موارد رو میذاریم، روی وبسایت یه سری موارد هست، روی یوتیوب آموزش ها هستش. همه اینها رو دنبال بکنید که امیدوارم بتونیم با هم دیگه هر کدوممون یک فروشگاه قوی در سطح جهانی داشته باشیم. ممنونم ازت.